بسم الله الرحمن الرحیم. باز هم به درس جدید خوش آمدید. درس جدید ما عبارت از عنوان از promissory note. promissory note یا همچنان چون خودش یک اصطلاح اقتصادی است، promissory note یا همچنان وعده خط برش میگیم. وعده خط یا همچنان بعضی کسا ضمانت خط هم برش میگن. وعده خط ورتوی یا ضمانت خط هم ورتوی. طور در نظر گرفته شده که a promissory note is a written promise by a debtor. ای خود promissory note که است ای یک نوشته، یعنی written نوشته شده وعده خط است که توسط دبتور، که یکی ما دبتور داریم و یکی هم پی داریم. دبتور یعنی خود دبتور دهنده و پی که از پی به معنی گیرنده مانا میته. پس در این صورت میگیم خیلی promissory note is a written promise. خود می promissory note یا به حساب وعده خط برش میگیم یا ضمانت خط برش میگیم. این یک نوشته written promise یعنی نوشته شدگی به حساب وعده نوشته شدگی است که ما توسط یک خط نوشته میکنیم. با debtor توسط دهنده، کسی که به حساب پیسه میته. called the maker of the note. اون کسی که اون پیسه میته اینی میره به نام maker of the note یاد میکنه. امی خود که نوشته میکنه ای میته. to pay the creditor called the payee. کسی که کردیتور است او را به نام چی یاد میکنه؟ به نام پی یاد میکنه. گیرنده برش میگه of the note. a sum of money on a specified date. خود یک مجموعه از پول در یک وقت معین، در یک وقت مشخص. پس در این صورت ای را به نام چی یاد میکنه؟ به نام promissory note یادش میکنه. خیلی میگیم که promissory note یک به حساب یک نوشته است توسط یک دبتور که اینمی دبتور به نام maker of the note یاد میکنه که بپردازه ایمی کردیتور، یا خود کردیتور به نام چی یاد میکنه؟ به نام پی یاد میکنه، پی of the note. و خود یک مجموعه پول در یک وقت معین، در یک دیت معین، specified date. Promissory notes are used when money is borrowed or goods or services are sold on credit. خود می promissory note یا به حساب وعده خط یا می ضمانت خط که است ای وقت استعمال میشه، یعنی وقتی ضرورت میشه، وقتی که پیسه توسط یا قرض کس میگیره، چی را؟ یا قرض میگیره یا گودز، اسباب، وسیله، هر چیز را که میگیره، هر جنس که میگیره، سرویسز، دیگه خدمات باشه. are sold on a credit که به حساب فروخته میشه توسط چی؟ توسط کردیت فروخته میشه. مثل هر جنسی که باشه، دو حالت ما شما در نظر باز میگیریم. هر جنسی. There are two types of promissory notes. ما دو نوع promissory notes داریم. دو نوع promissory notes یا وعده خط یا ضمانت خط داریم. Number one, non-interest bearing notes. non-interest bearing notes اونمو بالای او ضمانت خطی که مفاد نباشه. بالای او ضمانت خطی که مفاد نباشه که ما اینی میشه مطالعه میکنیم. non-interest bearing notes. بالای او ضمانت خطی که مفاد نباشه. Number two, interest bearing notes. و بالای او ضمانت خطی که به حساب که پولی که داده میشه. اول شما گفتیم که non-interest bearing notes یک خط نوشته میشه، پول به یک کس داده میشه، اما بالایش interest مفاد چارج نمیشه. ایره هم non-interest bearing notes برش میگیم. پیسه برش میتیم، یک خط نوشته میکنیم، اما مفاد از پیش نمیگیریم. و همچون number two, interest bearing notes. و بالای از او که مفاد باشه، پیسه برات میتونم به یک نرخ چی را برام بده، مفادش برام بده. پس ایره به نام interest bearing notes یاد میکنه که حالا فعلا ما ایمی اولش رو میخواییم non interest bearing notes. بالای اونمو ضمانت خطی که یا اونمو وعده خطی که بالایش چی نباشه؟ مفاد نباشه. خیلی او چی است؟ خیلی ای حالت که ایره که نباشه، خیلی او رو ما از چی بشناسیم؟ یعنی non interest bearing notes و همراه با interest bearing notes ایره ما از چی بفهمیم، از چی بشناسیم؟ خیلی non
interest bearing notes که است، یعنی بالای از نمو ضمانت خطی که یا وعده خطی که بالایش مفاد نباشه. In non-interest bearing notes the future value, maturity value, face value, final value and the present value are same. در اینمی که بالای از نمو به حساب ضمانت خط یا وعده خط برش میگیم، وعده خط که بالایش مفاد نباشه، او در این نوع وعده خط future value که است. future value یعنی ما به حساب قیمت یا ارزشی که قبلا ما ایره مشخص کرده بودیم، بحث کرده بودیم بالای future value که قیمت بعدی maturity value که future value maturity value رو یکسان گفته بودیم. ای face value یا present value گفتیم. final value که final value یا future value رو گفتیم یکسان یا کلش چون یکسان است ایره. and the present value یا قیمت فعلیش یا final value رو قیمت بعدیش یا آخری برش میگیم، present value قیمت فعلی، یا کلشان با هم چی هستن؟ سیم، یکسان هستن. یا خیلی این رابطه یا کلش با هم یکسان است. خیلی تکرار میگیم که the non-interest bearing notes که است future value قیمت آینده، maturity value اونم قیمت به حساب حد بلوغ یا رسیدگی که ما خودش maturity value رو به نام future value یاد کردیم. face value یعنی قیمت اینمی حاضرش. final value قیمت اون مؤخریش که عبارت از future values. present value که اینمی face value یعنی قیمت فعلیش که است. یا کلشون با هم یکسان است. یک چیز ذکر میشه در promissory note. The interest rate is not stated on the note. خود امیک پریت مفاد که است دایی با ذکر نمیشه، دایی نوت ذکر نمیشه. یگانه چیزی که است دایی خود که ما کار مشخص میشه امکینی عبارت از یک پرامیسری نوت است، دایی interest rate که است دایی ذکر نمیشه. It will be clear from the following note. خیلی آیه مشخص است از این نوت که ما برش میگیم خیلی کدام نو است. خیلی یعنی پرامیسری نوت اینی پرامیسری نوت است. گوره ما مشخص به این شکل میسیم. شما دقت کنین تا خوب تر ببینین. این عبارت از پرامیسری نوت است. پس در این صورت این پرامیسری نوت چی است؟ مثل شما ببینین که یک نفر چی میده؟ $500 $500 در کجا میده؟ در کابل. فبروری 8 2012. در ماه فبروری سال 2012 8 فبروری 2000 چند است؟ 2012. خب 90 days و چقدر وقت میده؟ بر 90 روز. با 90 روزی پول برش میده. و همچون after that I promise to pay to the order of the first national bank. خیره با 90 روز بعد از سینمی تاریخی که پیسا پوره میشه ما وعده میکنم که را باید بپردازم. در کجا بپردازم؟ به first national bank که به نام بانک است. اینجا باید چی کنم؟ بپردازم. 500 چقدر پول است؟ 500 است. per $100 به این خاطر یعنی بر $100 که در هر $100 چقدر باید مفاد ذکر شود چون در اینجا نیست دیگه. At the first national bank of Afghanistan value received مقدار مشخص رسید شد. نمبرش چقدر است؟ 8051 due May 9 2012. در چقدر؟ در 9 می 2012. از طرف کی؟ از طرف عزیز خان که عزیز خان عبارت از چی است؟ maker of the note که عبارت از دبتور گفتیم که debtor called the maker of the note گفتیم. در اینجا خیلی چی گفته شده؟ Looking at the promissory note we learn the following. نظر به ای که ما و شما امی پرامیسری نوت که ما بفهمیم خیلی شما دقت کن به ای حالتایش که ما کدامش مشخص می سازیم که هر کدامش جدا جدا مشخص میشه. در این رابطه the face value of the note which is equal to maturity value. خود در صورتی که ما اینمی non interest bearing notes که ما میشناسیم چی است؟ the face value of the note which is equal to maturity value and $500 must be paid on May 9 2012. خب face value که از که عبارت از می present value میشه
از این نوت که است، یعنی پرامیسری نوت، این با هم مساوی به چی است؟ به مچوریتی ولیو می باشه یا فیوچر ولیو. این هر دویشان با هم چی است؟ با هم مساوی هستن و این $500 باید چی شود؟ پرداخته شود. در کدام؟ در 9 می 2012. به خاطر که چقدر وقت بود؟ 3 ماه بود. خیلی نه، 9 می 2012 باید این پرداخته شود. دیگه the date of the note، امی خود تاریخ امی نوت که است، پرامیسری نوت که است، فبروری 8 2012. فبروری 8 2012 گفتیم. the term of the note، مرحله زمین نوت که است، یعنی چقدر مدار اعتبار داره. مدار اعتبار نوت که است، پرامیسری نوت که است، 3 months است. اینجا ذکر شده 3 months، 90 days. 90 days که 3 ماه میشه. و همچنان چهارمش چی است؟ the payee of the note، جایی که چی میشه؟ میگیره او پیسه را. در کجا میگیره؟ the first national bank. یعنی دیجا after date I promise to pay to the order of the first national bank. Number 4. Number 5, the interest rate is not stated on the note. ما پیشتر گفتیم که از چی بشناسیم باید پرامیسری نوت؟ خیلی میگیم که خود دایی ذکر نمیشه. دیجا گفتیم که دیجاست که the interest rate is not stated on the note. ای ذکر نمیشه. The interest rate is not stated on the note. ذکر نمیشه. از این بخاطر ما باید بشناسیم non-interest bearing notes. Number 6, the maturity date of the note May 9, 2012. خود maturity date که است یا مو future date که است او چقدر است؟ می 2012. اگر ما از 8 فبروری 2012 حساب کنیم تا 9 می 2012 3 ماه میشه. The maker of the note کی است؟ عزیز خان است، چون دبتور کال the maker of the note گفتیم. خیلی از طرف کی شدن؟ نبی نمبرش است می 9 2012. عزیز خان هم ای the maker of the note است یا خود می سازنده نوت. به طور مثال شما ببین در مثالش خوبتر همچنان میفهمین. سوال به این شکل ذکر شده که refer to the above note. اگر شما میگم مراجعه کنین به این نوت مراجعه کنین. If the First National Bank of Afghanistan charged 18.5%، اگر امی بانک ملی افغانستان 18.5% مفاد در ادوانس بگیره on the 90 days به خاطر 90 روز که 3 ماه میشه، $500 لون $500 به حساب قرض. How much did Mr. عزیز خان actually received؟ خیلی چقدر Mr. عزیز خان برش میرسه در این رابطه. خیلی شما باز هم ببینین در این رابطه میگم we have given is equal to $500، چون در این صورت میگم promissory note non-interest bearing notes است. دو non-interest bearing notes ما گفتیم که چی چیزا با هم مساوی است؟ future value، maturity value، face value، final value و همچنان present value کلشان با هم مساوی هستند. خیال میگم اینمی که maturity value که است یا final value کلشی را به چی نشان میدیم؟ maturity value را یا final value را به A نشان میدیم. A مساوی به $500 است. آره که ذکر کرده که به حساب بانک ملی افغانستان 18.5% در ادوانس مفاد میگیره، او را به آر 18.5% یا 0.185 میگیم. تی مساوی 3 months گفتیم، 3 ماه گفتیم. خیلی 3 ماه گفتیم چون 3 months 3 ماه یعنی 3 خودش 1 ماه 1 بر 12 حصه سال است که 1 بر 4 سال میشه که میشه 0.25. ما
پی نامعلوم است که او چقدر به حساب present value به حساب به دست بیاره. خیلی we know that p is equal to a ضرب در یک منفی rt. پی مساوی است به خود a از 500 ضرب در یک منفی r از 0.185 در اینجا ضرب در t 0.25. خیال 0.185 ضرب 0.25 کنیم این مقدار حاصل میده. از یکی را تفریق کنیم این مقدار حاصل میده. 500 ضرب در ازی میشه پی مساوی به 476.87 دلار. خیال این قدره باید عزیز خان پس برش بپردازه. پس در این رابطه شما ببین که را عملا حل میسازیم. در این رابطه به شکل چون شما محاسبهش هم کرده بتانین. محاسبهش به شکل است که ای مساوی به 500 دلار، ای مساوی به 500 دلار است و به می شکل آر گفته که 18.5% که ما به کسر اشار تبدیل کنیم 0.185 میشه و همچون تی مساوی به 90 days گفته، چون 90 days 90 روز، یعنی 90 days گفته که در این رابطه 90 روز، این 90 خودش 90 روز هم میشه 3 ماه. ایره هم راستن ایره میتونیم بگوییم که 3 months بگوییم 3 months. اگر ایره ما به سال تبدیل کنیم تی مساوی 3 خودش یک ماه 1/12 حصه سال است year. خیال 1 3 4 3 12 ای هم مساوی به 1/4 حصه سال میشه و به می شکل پی نامعلوم است. present value شما میخوایم پیدا کنیم، یعنی که چقدر بپردازه باید مثل عزیز خان چقدر بپردازه به بانک بعد از 3 ماه. ما به این شکل میگیم که فرمول داشتیم پی مساوی به a ضرب در یک منفی rt داشتیم. خیلی پی مساوی به a 500 دلار، 500 دلار ضرب در یک منفی r را داریم 0.185 0.185 ضرب تی را هم 1/4 سال داریم. خیلی پی مساوی به 500 ضرب در یک منفی اینمی 0.185 در صورت که تقسیم 4 کنیم 0.185 تقسیم 4 این مساوی به 0.046 0.04625 میشه و پی مساوی است به 500 ضرب در یک منفی از یک، یعنی مقدار تفریق میساییم یک منفی 0.4625 این هم مساوی 0.95 95 375 خیلی پی مساوی است به این 500 دو صفر دو خانه اشاری را خلاص میسازه میشه 5 ضرب در میشه 95.375 میشه که در این رابطه پی مساوی است به در صورتی که اگر ما 5 ضرب در 95.375 بسازیم پس میشه 476 476.875 میشه. اینقدر دلار باید پس دوباره این عزیز خان چی کنه بپردازه. یعنی خود ما از نشنل بانک ملی افغانستان گفتیم که refer to the above note if the first national bank of Afghanistan charged 18.5% interest in advance under 90 days. در صورتی که نظر به اینمی نوت که ما اپنمی پرایمری نوت که داشتیم در صورتی که بانک ملی افغانستان 18.5% مفاد در ادوانس بگیره به خاطر 3 ماه و 500 دلار برش بده دیگه باید امی how much did Mr. عزیز خان actually receive خود امی Mr. عزیز خان کس چقدر باید دوباره پس بپردازه دایی بگیره. پس در این رابطه وقتی که او میگیره ریسیو میکنه او چقدر است 476.87
$7. اینقدر باید ای ریسیف کنه. پس در این رابطه ای بود ای نان انترست بیرینگ نوت از این رابطه ما دریافت کردیم که باز هم میگیم که پرامیسری نوت یا به حساب وعده خط یا ضمانت خط برش میگیم. این یک نوشته شده است که توسط یک دیپتور نوشته میشه که می دیپتور به نام میکر آف د نوت یاد میکنه to pay the creditor called the payee یاد میکنه و همچون در یک وقت معین یک مجموعه از پیسه داده میشه و همچنان وقتی استفاده میشه که یا یک قرض یا یک اسباب باشه یا دیگه خدمات باشه که به حساب در کریدیت فروخته میشه. دو نوع چی داریم؟ پرامیسری نوت داریم، یکی نان انترست بیرینگ نوت است و یکی هم انترست بیرینگ نوت است که در نان انترست بیرینگ نوت که مفاد ذکر نمیشه. در او باید بفهمیم که چی از فیوچر ولیو، مچوریتی ولیو، فیس ولیو، فاینل ولیو، پرزنت ولیو کسی یا کلشون با هم مساوی است و همچنان در انترست ریت از در او باز ذکر نمیشه در پرامیسری نوت. پس در اینی مشخصات 7 مشخصاتش است که از این 7 مشخصات باید ما مکمل امی نان انترست بیرینگ نوتس باید موازی بفهمیم که در سوالای آینده باز هم شما ببینین که چه قسم سوالایش محاسبه میشه و کدام شکل محاسبه میشه. این رو ما مشخص میسازیم. ای بود درس امروزی. تا درس بعدی خدا حافظ و ناصرتان. وقت خوش داشته باشین.